روز آهنگ کعبه از استاد معین رو میخوام بهت آموزش بدم. قبل از هر چیز این پست رو سیوش کن که گم نکنی و برای آموزش های بیشتر پیج رو حتما فالو کن. راستی یادت نره اون زنگوله بغلم بزنی که آخرین پستامو از دست ندی. ترانسپوز رو -2 میذاریم اینجا، 0 -1 -2. نوت سی زمانی که خواننده میخونه کرون میشه، الان نه. یه واتریات انتخاب میکنیم، خیلی این بالا پایین میره. خب من ناچارن بعد دوربین رو زیاد این ور بر بکنم دیگه، از الان ازتون عذر میخوام. خب از اول 1 2 3 دوباره. بعد اینجا تیکه، بعد اینجا، بعد اینجا ادامش، ادامش. آموزش کامل آهنگ ها رو میخوام توی یوتیوب بذارم. همین الان هم 10 تا آهنگ رو گذاشتم. برو همین الان داخلش عضو بشو و استفاده کن. حالا تندش، حالا ادامش. بعد این تندش، حالا آرومش. بعدش بیام بالاتر. که اینجا شروع میکنه میخونه تو مکه عشقی و من. لطفا اگه این پست رو دوست داشتی لایک کن و بفرست برای اون که به کارش بیاد.